انک لمن المرسلین خبر اول است. اما علی صراط المستقیم یا خبر بعد از خبر است، یعنی تو از مرسلین هستی یک و بر صراط مستقیم هستی دو. که این صراط مستقیم ناظر بیند که شریعتی که آوردی، دینی که آوردی صراط مستقیم است. اما اگه خبر بعد از خبر نباشد، مهر واسطه باشد برای مرسلین، انک لمن المرسلین هستی که مرسلین همشون علی صراط مستقیمن، هیچ کدومشون اعوجاج درش نیست، همشون در یه مسیره. لذا ببینید انبیا که آمدن علیهم السلام هر کدام نسبت به دیگری جریان مصدقا لما بین یدیه رو دارن. منتها همشون میفرمان لکل جعلنا منکم شرعة و منهاجا. نسخ در اسلام هم مستحضری نسبت به ذات اقدس اله، بازگشتش به تخصیص ازمانی است، نه اینکه معاذالله خدای سبحان یه حکم صادر کرده بعد معلوم شد که این کارآمد نیست نسخ کرده باشد. اینطور نیست. این مثل طبیب متخصصی است که میگوید تو ماه اول فرون قرصه بخورید، ماه دوم فرون کپسول رو، ماه سوم فرون دارو رو بمانندان، که برای هر مقطعی یک دستور خاصی است. این از سلخ تخصیص ازمانی است. خب چه خبر بعد خبر باشد، چه متعلق به مرسلین باشد، وجود مبارک پیغمبر علی صراط مستقیم است. چه اینکه همه انبیا این چنینن و این علی صراط مستقیم بودن ناظر به آن است که دین شما و روش شما، منطق شما، صحیفه الهی که آوردید علی صراط مستقیم است. صراط مستقیم آن است که نه اختلافی درش باشد نه تخلفی. بین مبدأ و معادی راهی است. ما از راه دور آمدیم و راه دور می رویم، بالاخره این وسطا گمراهیم، منقطعیم، ابن السبیلیم یا راه هست. اگر انا لله هست که مبدأ را نشون میده و انا الیه راجعون است که معاد را نشون میده، بین مبدأ و معاد راه هست یا نه؟ اگر راه هست، راه معوج و کج است یا مستقیم؟ دو تا سوال است که قرآن پاسخ میداد. فرمود راه هست بین مبدأ و معاد و این راه مستقیم هم هست و اقرب الطرق هم هست و همین راه را آوردن. لذا کسی وارد این راه شد، قافله با او همراهن و این هم همراه قافله دیگه است. من یطع الله و رسول فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین و الصدیقین و الشهداء و الصالحین و حسن اولئک رفیقا. این اعضای قافله رو تو سوره مبارکه نساء مشخص کرده. فرمود ای کسی تو این راه باشه تنها نیست. راهیان این راه انبیا هستن، ائمه هستن، اولیا هستن، صلحا هستن، صدیقین، شهدان. این قافله در حرکته، این قافله جاشون هم این هست. اختلاف و تخلف هیچ کدام در صراط مستقیم نیست. اختلاف آن است که گاه این چنین باشد گاهی اون چنان، این نه یک دست است. تخلف معنیش اینه که بعضی جاش بریده است، اصلا نیست یعنی نیست. اگر متر اول باشد، متر دوم نباشد، متر سوم باشد، این میگن تخلف. اما شما چیلی از متر اول و متر سوم میخوای فاصله حرکت کنی. اما اگر نه، بعضی جا فراز است، بعضی جا فرود است، بعضی جا تند است، بعضی جا کند است، بعضی جا کج است، این میشه اختلاف. راه هست، نه اینکه وسط بریده باشد، بریده نیست اما یک دست نیست. این یکیش اختلاف هستی که تخلف. صراط مستقیم آن است نه اختلاف درش باشد نه تخلف درش باشد و همراهان خوبی هم دارد. همه همراهان هم همه انبیا و اولیا و اهل بیتن. اینجا علی صراط مستقیم است که چون تنها وجود مبارک پیغمبر صلی الله علیه و نیست، همه مرسلین بر صراط مستقیمند. همه این سه تعبیر از یه حقیقت حکایت میکنند، منتها از منظرهای گوناگون و وجوه متعدد. چه خبر بعد از خبر باشد، چه مهر واسطه باشد بر مرسلین، ناظر به این است که شریعت شما مستقیم است، اختلافی درش نیست. هر سه بخشش، اونجا که هر دو الف لام دارن، اونجا که یک الف لام دارد، اونجا که هیچ کدوم الف لام ندارد، یعنی این صراط هست یک و مستقیم هم هست، معوج نیست، کج و
معوج نیست، بیراه نیست، کجراه نیست. این دو الی صراط مستقیم. تو هم همین جایی. هر کس، این آدرس توست، هر کس بخواد تو را پیدا کند تو خوبی باید پیدا کند. یعنی اگر کسی خواست با پیغمبر و اولادش علیهم السلام محشور بشود، آدرسش رو مشخصه، تو خوبی هست. هر کار خوبی رو انسان انجام بدهد اونجا پیغمبر حضور دارد. هر حرف صدقی، هر حرف خیری، هر حرف حسنی، هر کار خیری باشد اونجا پیغمبر و اولادش حضور دارد، چه ببیند چه نبیند. فاولئک، این که در سوره نساء فرمود شما یه قافله هستید، حالا یا ببینی یا نبینی همینه دیگه. فرمود اگر کسی مطیع خدا و پیامبر بود، من یطع الله و الرسول یا رسوله فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین و الصدیقین و الشهداء و الصالحین. کسی میگه من میخوام خدمت امام زمان برسم، خب شما تو راه خوب باش، اونجا حضرت هست. بخوای خدمت مسیح برسی، خدمت موسی کلیم برسی. ما این زیارت وارثه که میخونیم همینطوره، حرم مطهر که مشرف میشیم از آدم تا خاتم همه سلام عرض میکنیم. این دین ما که دین عرض ادب به پیشگاه همه انبیاست همینه. ما میخوام با حضرت مسیح باشیم، خب کار خوب بکنی همونجا مسیح هست. میخوام با حضرت ابراهیم باشیم، با پدرمون که در پایان سوره حج فرمود شما بچه های ابراهیم خلیلید، ملت ابیکم ابراهیم. این ملت منسوب به اقراست، یعنی خذوا ملت ابیکم، ملت ابیکم ابراهیم هم سماکم المسلمین من قبل. ما میخوام خدمت پدرمون برسیم و آدم خوب باشه اونجا پدرت هم اونجاست. این علی صراط مستقیمی که تو سوره مبارکه نساء آدرس داد، فرمود شما هر کار خیلی انجام بدی جزی قافله هستی که اعضای قافله همین بزرگانند. پیام دیگری که عزیز رحیم دارد این است که مبشر به منذرم هست، چون خدا عزیز است و فوزناپذیر است، از جایگاه عزت و اقتدار سخن میگوید. این ناظر به انذار است که قرآن کریم مشتمل بر انذار است، و از جهت رأفت و رحمت و مهربانی ناظر به تبشیر است، چون از ناحیه عزیز رحیم است و عزیز هم در اینجا مقدم بر رحیم ذکر کرده است، گرچه رعایت فواصل هم تا حدودی ملحوظ شد. فرمود این کتاب عزیز رحیم را منازل کردیم لتنذر قوما، با اینکه کتاب همه انبیا و همه کتب‌های آسمانی برای تبشیر و انذار هست، اما در فضای جاهلیت اون چه که اثر بخش تر است انذار است، یه هشداری است. لذا خدای سبحان به وجود ما که حضرت صلی الله علیه وسلم دستور داد قم فانذر، با اینکه بشر هم درش بود، اما اولین تشری که انبیا به افراد جاهلی مبتلایان به جاهلیت میزنن هم هشدار دیگه، قم فانذر. اینجا فرمود لتنذر قوما که ما انذر آباؤهم فهم غافلون، به قرینه فهم غافلون نشون میدهد که این ما نافیه است. گروهی را انذار کنید که نه تنها اینها بلکه پدرانش هم غافل بودن، اینا وارث غفلت پدران هم هستن. مدت هاست که اینا در غفلت به سر میبرن، گرچه ما غفلت نکردیم یک، و ما کننا غائبین، غیبت نکردیم دو، همه جا کلام ما حضور داشت، همه جا وحی ما حضور داشت. هم گفتیم لقد ارسلنا رسولنا تترا، یعنی متواتر. این تترا مثل تقوا، تاش جز کلمه نیست، اصلش وترا بود مثل وقوا، چون این تای تقوا که جز کلمه نیست. هر خبر تکی رو میگن وصل در برابر شف. این تک ها وقتی به 1000 امثال 1000 رسید، این وصل ها وقتی فراوان شد میشه متواتر. فقط ما انبیا تک هستن اما گسیخته نیستن. لقد ارسلنا رسولنا تترا، یعنی متواتر. حرف های انبیا، صحف انبیا، کتب انبیا هم کاملا متصل است. لقد وصلنا لهم القول، ما هرگز بریده نکردیم، نبریدیم، قطع نکردیم.
منتها یا پیامبر هست، یا وصی پیامبر امام معصوم هست، یا عالمان و روحانیون معظمی که شاگردان اونها و ورثه اونها هستن، اون حرف رو نقل میکنن. این در هر جامعه هر عصر و مصری هست. این چنین نیست که یک ملتی بدون حجت باشند، وگرنه ذات اقدس اله عقاب نمی کند. منتها پیامبری مستقیما در هر زمان بیاید این چنین نیست، مگر هر انسانی اون قدرت را دارد، اون صلاحیت را دارد که به مقام نبوت بار یابد. این که فرمود غافل بودن، نه یعنی از در ما اتمام حجت نکردیم، ما اتمام حجت کردیم. حرفای اون بزرگانی که جز حنفا بودن در مکه یادشون هست، ولی اینها پدرانشون غافل بودن، برای اینکه مردم مکه ارتباطشون با وحی تقریبا قطع بود، برای اینکه اینا فرزندان ابراهیم سلام الله علیه بودن، فاصله زیاد بود. اما پیروان هسته مسیح که در مکه نبودن، اونها هم فاصله شون از هسته مسیح کم نبود. بین هسته مسیح و وجود مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم برخی ها انبیای رو نظیر خالد و امثال خالد نقل کردن، مرحوم ملیحی رضوان الله علیه رو نقل کردن. بالاخره علما بودن، مشایخ بودن، کتاب ها مونده بود، حجت الهی بود. حداقل ان لله علی الناس حجتین، حجت عقلی بود که جلوی شرک و بت پرستی رو گرفت. اگر مسئله نماز و روزه و خمس و زکات اینها نبود، مسئله محال بودن شرک و ضرورت توحید اینها بود. این برهان عقلی که دلالت میکرد بر اینکه شرک باطل است، توحید حق است، با اینها بود. فرمود لتنذر قومی که پدرانشون غافل بودن، چه رسد به فرزندانشون. اگر این ما موصوفه یا موصوله یا مصدریه باشد، فهم غافلون، یعنی اینا غافل بودن نه پدرانشون. لتنذر قوما، چی انذار بکنیم؟ همانی را که آبایشون انذار داشتن. و اگر اون چرا که ما به آبای اونها گفتیم به اینها نگوییم، اینها میشن غافل. در بخشای از فرمود این اعنی تنزیل العزیز الرحیم. اگر متکلم عزیز رحیم بود، کلامش عزیز رحیم است. اگر کاتب عزیز رحیم بود، کتابش عزیز رحیم است. ما این کار را از مبدأ عزت و رحمت نازل کردیم برای اینکه تو که بر صراط مستقیمی این کتاب را بگیری، باور کنی و عمل کنی، و قومی که دیگران در غفلت بودن، پدرانشون در غفلت بودن، انجام بدی. و بدان که لقد حق القول علی اکثرهم فهم لا یؤمنون. اینا فعل مضارع تبعی کرد، اینا آدمای لجوجین، مستکبرن. شما باید اتمام حجت بکنی، ولی بسیار از اینا ایمان نمیارن. عذاب الهی هم بر اینها مستحق شده است. اونچه که در سوره مبارکه سجده آمد که لأملأن جهنم من الجنة و الناس اجمعین، در آیه 13 سوره مبارکه سجده همین است. در آیه 13 سوره سجده فرمود ولکن حق القول منی، که چی؟ که لأملأن جهنم من الجنة و الناس اجمعین. این قول الهی است. در آیه محل بحث سوره یاسین میفرماد به این که لقد حق القول علی اکثرهم. این لقد حق القول همون آیه 13 سوره مبارکه سجده است که فرمود لکن حق القول منی، یعنی ثبته و اونها مصداق این قولن، اونها مندرج تحت این قولن حقیقتاً، و این قول بر اونها منطبق است حقیقتاً. لکن حق القول منی لأملأن، این قول بر اکثرشون منطبق است. چرا؟ برای اینکه ایمان نمیارن، نه اینکه لم یؤمنو. اینا با فعل مضارع یاد کرد. اینا قوم سرکشی هستند که ایمان نمیآورن. اعاذنا الله من شرور انفسنا و سیئات اعمالنا. الحمدلله.